هر کجا هستم باشم. آسمان مال من است، پنجره، فکر، هوا، عشق، زمین مال من است. چه اهمیت دارد گاه اگر میرویند قارچ‌های غربت؟ من نمیدانم که چرا میگویند اسب حیوان نجیبی است، کبوتر زیباست. و چرا در قفس هیچ کسی کرکس نیست؟ گل شبدر چه کم از لاله قرمز دارد؟ چشمها را باید شست، جور دیگر باید دید. چترها را باید بست، زیر باران باید رفت. فکر را، خاطر را زیر باران باید برد. با همه مردم شهر زیر باران باید رفت. دوست را زیر باران باید دید، عشق را زیر باران باید جست. زیر باران باید بازی کرد، زیر باران باید چیز نوشت. حرف زد، نیلوفر کاشت. زندگی تر شدن پی در پی، زندگی آبتنی کردن در حوضچه اکنون است. درختها را بکنید،